همراهان و یاران رادیو ماورا به اولین مجموعه از داستان‌های ماورایی و سرگذشت شخصی بنده خوش آمدید. امروز اولین قسمت از داستان‌های زندگی بنده و همچنین ورود بنده به عالم ماورا و طبیعه رو برای شما قرار خواهم داد. ضمناً این رو بدونید عزیزان، این کانال بیشتر از اون که باعث سرگرمی شما بشه، نظر بنده این بود که بتونیم برای شما عزیزان آچار ابزاری رو فراهم بکنیم و از تجربیات شخصی بنده و همچنین سرگذشت دیگر عزیزانی که برای شما داستان ارسال میکنند بتونید بهره مند بشید، تا اگر میخواید در علوم غریبه و یا عالم ماورا و طبیعه پای بگذارید، با دانش بیشتر، تجربه بیشتر و همچنین استفاده از تجارب دیگران در این راه مسلح بشید به دانش و خدای نکرده برای شما اتفاقاتی که برای بنده و دیگر عزیزان پیش اومده پیش نیاد. پس با همدیگه میریم تا ادامه داستان. این رو بدونید با حمایت های خودتون باعث میشید که این کانال و امثال این کانال ها زنده بمونن و حمایت های شما، شیر داستان های ما با گذاشتن کامنت های مهربانانه و دلسوزانه و همچنین نقد های دلسوزانه و همچنین زدن لایک در شبکه‌های اجتماعی باعث میشید که این کانال راهش رو بیشتر و بهتر و به نحو احسن ادامه بده. پس بریم با من بدون معطلی اولین قسمت رو بشنویم. سرگذشت یک نفرین، قسمت اول. بنده در خانواده‌ای فرهنگی که پدرم معلم بازنشسته هستند و از ترکان خراسان هستی متولد شدم. هم نسل پدری بنده و هم نسل مادری بنده از کسانی هستند که در علوم غریبه دستی در آتش داشتند و در زمان خودشون شناخته شده بودند. خب نسل مادری بنده به صوفی بسیار معروفی میرسه که در زمان آخر صفویه ایشون فعالیت داشته و آدمی بسیار مشهور بوده که من بعدها متوجه اون شدم. و خب نسل پدری بندم که دارای داستانهای خیلی عجیب غریبی بوده که از نوادگان نادرقلی افشار یا نادرشاه افشار که در اعلی علیین جایش باد و این مرد وطن پرست بوده. بنده سرگذشت زندگیم از زمانی شروع میشه که حول و حوش 4 سال داشتم و این رو به این واسطه به شما گفتم که بدونید بنده نسل‌های پدران و مادرانم چگونه بودند و چطور بودند، به دلیل اینکه ما در ایران یک مطلبی رو داریم که خیلی از عزیزان شنیدن و میگویند فلان کس اجاق فلان کسی یا فلان کس اجاقش کوره. من امروز نمیخوام در مورد اجاق و اجاق داشتن صحبت بکنم، اما این رو بدونید که معمولاً در علوم غریبه این بحث اجاق خیلی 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 مهمه و معمولاً کسانی که در راهی بودند که حالا دارای عاملیت هستند و عامل بودند و قدرت‌هایی داشتند، معمولاً در سلسله نسلشون این مسئله به یکی از اینها میرسه و اون رو به عنوان اجاق علوم غریبه میشناسن، نه اون اجاق معروف. بنده هم افتخار این رو داشتم که در 2 نسلم این اتفاق بیفته، اما خب سال بعد متوجه این جریان شدم. بریم سراغ داستانی که کلا نقطه عطف زندگی بنده بود در علوم غریبه و از اونجا داستانهای ما شروع شد. یکی از سالهایی که خب پدر من هنوز شاغل بودند و در شهر مشهد زندگی می کردیم، اون سال عموی پدرم با پدرم قرار میگذاره در تابستان زمینی که داره و دست دیگران بوده اون زمین رو به پدرم واگذار بکنه، برای اینکه در اون سال پدرم در اون زمین خیار و گوجه بکاره و ما هم به تبع اینکه پدرم در اونجا باید مشغول باشه ما رو هم ببره و در زمانی که 3 ماه تعطیلی تابستان هست در اونجا باشیم. خب در زمانی که
قبل از شروع تابستان پدرم برای آماده کردن زمین اونها رفتن و تابستان که شد و خب برادر بزرگتر بنده و خواهر بزرگتر بندم که تعطیلی مدارسشون شروع شد و همچنین خود پدر بنده که تعطیلیشون شروع شد، ما رو کلاً کوچانیدند و رفتیم به جایی که به قول ترکا یورت یا زمین آبا اجدادی ما بود و ما رو اونجا اسکان دادن در خونه مادر بزرگمون که مادر مادریم باشه، چون خداوند احمات شما رو بیامرزه. مادر پدری بنده زمانی که پدرم بسیار بسیار کودک بوده از دنیا میرن و ما هم در اونجا خب به تبع اینکه یک فرزند کوچیک بودیم و به اصطلاح تحتقاری بودیم، خیلی منو دوست داشتن، خیلی به من به اصطلاح عزت قائل می شدن، گرچه همه ما رو دوست داشتن. من اونجا یه ذره دردانه تر بودم و خیلی کیف می کردم وقتی که می رفتم. من باغ می برد مامان بزرگم و حالا فصل زردالوها بود، به ما زردالو میداد و شیطنت های بچگی. و پدر من هم به تبع اینکه قراردادی رو با عموش بسته بود سر زمین میرفت و گاه موقعی ما رو هم به سر زمین همراه به مادرم می برد. خب در اون سال حالا با توجه به این که سال قبل اون هم در این زمین کشت و کار خوبی نشده بود، حالا به دلایل مختلف که ممکنه دلایل کشاورزی داشته باشه، و این مطلب در بین عموی پدرم و خود پدرم هم صحبت میشه و عموی پدرم به پدرم لساناً بدون اینکه خب قدیم‌ها ارزش و قرب اون فردی که بزرگتر بود، که من همیشه تاکید بر این میکنم که ارزش بزرگترهاتون رو داشته باشید، ارزش زیادی داشتن و پدر من هم به تبع به عموی خودش خیلی احترام میذاشت و فقط لساناً این رو تقسیم بندی میکنن که 50% سهم مال شما و 50% مال سهم اصطلاحاً پدر بنده که در روی اون زمین حالا کشت و کاری انجام میده و زحمتی میکشه. و پدر بنده به عموی بنده میگن که اگر که یک موقعی مثال سال قبل شد چه بکنیم. عموی خود بنده، پدر بنده، به پدرم میگن که اشکالی نداره، اگر همچین اتفاقی افتاد شما از طرف من حلال هستید و هیچ مشکلی نداره. خب کشت و کار کردن و طبق معمول سال قبل آن چیزی که باید اتفاق افتاد و کشت و کار بسیار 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 ناقص و بسیار کمبار از آب در اومد، گرچه که من به وضوح یادمه که پدرم چقدر زحمت میکشید در اونجا، خود پدرم و مادر بنده که خب در سر زمین ما رو هم گاه موقعی میبردن. و پسر عموی پدر بنده در سر همون زمین یک خونه باقی داشتن که ایشون هم جای کارمند بودن و به تبع داماد ایشان هم در اونجا یک خونه باقی داشتن و اینا کنار هم بودن در اون منطقه. و در اون زمان خب به دلیل اینکه عموی پدر بنده دکتر رفته بودن و نبودن، زمان برداشت محصول پدر بنده این مقداری که سهم حالا از اون برداشت ناچیز بوده رو میده به دختر عموی پدرم و میگه که این سهم پدر هست و سهم شما هست و این رو زحمت بکشید به عمو بدید، دیگه بینی و بین الله خودتون تقسیم کردید و مشکلی در این وسط نباشه. این میگذره و تا اینکه عموی پدرم از مسافرت برمیگردن و میان و حالا به هر دلیلی به اینها میگویند که فلان کس به شماش سهمی نداده و هر چه هست برداشته و برده. من یادم هست که روزهای آخری بود که به اصطلاح تعطیلی ها بود و پدر من مرتباً به اصطلاح برادر و خواهر من میگفتن که دیگه یواش یواش باید فصل مدرسه هست و برید به مدرسه. و خب اونها هم در این تب و تاب بودن، ولی خب هنوز در خونه مادر بزرگم بودیم. یک روزی که من در حیاط بازی میکردم همراه با خواهرم، در خونه به اصطلاح مادر بزرگم رو زدن
من که خیلی شیطنت میکردم همیشه و یه آدم اکتیو بودم، از این بچهای بیش فعال بودم، خواستم به سمت در برم. مادرم از پشت سر داد زد که بایست و من در رو باز میکنم. دست من رو به تبع گرفتن و همراه خودشون بردن که در رو باز بکنن. زمانی که در رو باز کردن دیدیم که عموی پدرم هست و بر روی خر نشستن و مادرم طبق معمول همیشه عزت و احترام خوش اومدید عمو جان بفرمایید خونه و اینها. عموی پدرم یادم هست که یک آدمی هم بود کلاً مقداری بدعنق بود، یک آدمی با چشمهای رنگی و اخلاق خاصی داشت، یک مقداری نگیر بود و کلاً فکر میکرد که بچه مثلا مظفرالدین شاه، یک همچین اخلاقهای خاصی داشت. به مادرم گفت نه خیر، من نه خونه شما میام نه چایی که تعارف کردید رو میخورم. مادرم با تعجب گفتن اما مگر ما چی کار کردیم؟ دشمنید مگر با ما؟ ایشون گفتن که نه، مال ما رو خوردید و بالاخره اومدم فقط به اینجا و به شما بگم که شمایی که مال من رو خوردید تقاصش رو پس خواهید داد. مادر من مقداری مکث کردند و رو به سمت آسمون کردند، گفتند که بینی و بین الله شما نبودید و هر آنچه که ما به دست آوردیم از محصول به دختر شما دادیم و داماد شما. اگر اونها به شما چیزی ندادن برید اونها رو بازخواست بکنید، نه مایی که شما کاملا ما رو میشناسید و میدونید چه بنده چه شوهر بنده که برادرزاده شماست اهل همچین کارهایی نیستیم. عموی پدرم به همین صورت که روش رو میخواست برگردونه و خرش رو هی بکنه و بره، گفت بسیار خوب، اگر شما از من مالی خوردید و ندادید سرکارتون ابوالفضل. و در همین حکایت مادرم اشکاش از چشمش جاری شد و دقیقاً رفت و روی خر دست عموی پدرم رو گرفتن و از مچ دست گفت و دستش رو تکون میداد، مچ دست عموی پدرم رو تکون میداد، میگفت عجب جایی انداختی. خب ما ترک‌ها معمولاً نسبت به ابوالفضل العباس اعتقاد خاصی داریم و این فقط مخصوص خراسان و اینها نیست، در همه جای ایران به همین صورتی. گفت عجب جایی انداختید، بالاخره بین من و شما حکم ابوالفضل العباس و اگر من از شما مالی خوردم و ندادم در یک هفته به من نشون بده و اگر شما تهمت بیجایی زدید و این تهمت ناروا بود شما بدونید و سرکارتون با ابوالفضل. و دست عموی پدرم رو رها کردن و عموی پدرم هم با بی‌اعتنایی یه سیخ عجیبی به این حیوان زبون بسته زدن و خرشون رو هی کردند و رفتن. مادرم بسیار بسیار دلشکسته و آزرده و گریه کنان به خانه برگشت، همراه این که دست من رو هی داشت میکشید. من هم به تبع این که همیشه فردی بودم که به مادرم خیلی حساس بودم، شاید بچه‌ها به همین صورت باشن و خیلی به مادرشون حساس باشن، من هم شروع کردم به گریه و زاری و مادرم دست من رو ول کرد و رفت خونه و در گوشه نشست و شروع کرد به گریه و این مسائل که من گفتم این کار رو نکنیم اما شوهر من گوش نداد. در همین حیث و بیس بود که پدرم یادم نیست کجا رفته بود وارد خونه شد. تا وارد خونه شد من بدو رفتم به پدرم گفتم که بابا مامان داره گریه میکنه. پدر من یک آن سراسیمه شد و خودش رو زد داخل خونه و به مادرم گفت که چی شده؟ جریان چیه؟ چرا داری گریه میکنی؟ و مادرم هیچی نگفت. بعد از چند بار که تکرار کرد پدرم گفت که من به شما گفتم که زمین عموت رو نکاریم اما شما گوش ندادی و گفتی نه، برداشت شما نسبت به اینها اشتباهه و ایشون اون چیزی که شما میگی نیست. حالا دیدید که اون چیزی که من به شما میگفتم همینه. این رو اینجا داشته باشید. من یک پرانتز براتون باز بکنم. مادر من با توجه اینکه به شما عرض کردم از نسل یک صوفی بزرگ هستن، مادرم جز اون دسته افراد خدا نکنه کسی رو نفرین بکنه یا کسی دلش رو بشکنه.
من هنوز که هنوزه اگر از خدا نترسم از مادرم به واسطه این دل و این زبانش میترسم. کلن آدمی هست بسیار رحمدل، رئوف و بسیار بسیار شرافت رو من در مادر دیدم، ولی کلن از این خصلتش که کسی دلش رو برنجونه یا به او آزار بده میترسم، به دلیل اینکه عاقبت‌های زیادی رو از این کار دیدم. پدرم در حالی که این کفشاش رو نیمه میخواست از پا در بیاره، دوباره پاشنه کفشش رو کشید و گفت من میرم که حساب این فرد رو بذارم کف دستش، خجالت نمیکشه از این که ما این همه عزت و حرمت کردیم و او این گونه به ما تهمت میزنه، اون هم تهمت سرقت و خلاصه یه سری چیزهایی که من الان از یادم رفته و صحبتهایی که مادرم به پدرم گفتن نه بین ما و ایشون دادگاه باید به اصطلاح نظر بده. پدر من مقداری جا خوردن و گفتن که شما همچین اتفاقی بینتون افتاده که شما دادگاه هم رفتید؟ پدرم گفتن که نه، اون دادگاهی که شما فکر میکنید نیست، دادگاهی است که اون دادگاه میدونم درش ذره ای نسبت به کسی اجحاف نمیشه و اون حق کامل گرفته میشه و گفت من سرکار ایشون رو همونجور که خودشون گفتن سپردم به ابوالفضل العباس. پدر من هم سری تکون دادن، با اینکه من در اون لحظه خب بچه بودم، ولی الان میدونم که میدونستن که خانمشون جز اون دسته از افرادی هستن که دلشون با این صورت هست و مطمئن باشید که بدبختی و بلایی سر اون فرد میاد. سرشون رو تکون دادن و اومدن رفتن داخل و از این گذشت. چند روزی گذشت و فکر میکنم حالا یا 5 روز یا 1 هفته یا 10 روز، چند روزی گذشت و خب ما چند روزی پدر من رفته بود مسافرت، حالا فکر میکنم رفته بود مشهد خونمون سر بزنه و در اون روز که به اصطلاح اتفاق اصلی میفته پدر من در خانه نبود و اون داستان از اینجا شروع شد که من در حیاط دوباره داشتم بازی میکردم همراه با خواهرم و دقیقاً چله ظهر بود. در اون ظهر هیچ موقع اون ظهر و اون گرمای اون ظهر و اون اتفاقی که افتاد هیچ موقع فراموش نمی کنم. اتفاقی که مسیر زندگی من از اونجا به بعد عوض شد و این داستان در همینجا به پایان میرسه. قسمت بعدش رو به زودی براتون حتما تعریف خواهم کرد، قسمتی که هیچ موقع از دست ندید به دلیل اینکه سرگذشت بنده از این نقطه عطف است. تا این لحظه با ما همراه بودید، تا این لحظه این داستان رو گوش دادید و همراهی کردید. از لایک های بی‌دریغتون، از کامنت های زیباتون و از نظرات دلسوزانتون ما رو بهره مند بکنید. همچنین میتونید که برای ما در اولین کامنتی که پین شده راه ارتباطی ارسال داستان رو بفرستید و از این راه با فایل های صوتی حتما ذکر بکنید که داستانتون از زبان خودتون گفته بشه با صوت خودتون یا نه بنده براتون داستان رو واگویه کنم. خیلی خوشحال شدم از اینکه همراهی کردید ما رو تا اینجا. منتظر قسمت بعدی و قسمت بسیار بسیار مهم این داستان باشید که نقطه عطف این داستان از اینجا شروع میشه. تا برنامه دیگه بهترین ها رو آرزوتون و بهترین ها برایتان و تا برنامه دیگه بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. در زندگیتون بهترین ها نصیبتون بشه. دادار پایدار یار و یاور شما گرامی.